تو عمق کوههای جنوب ایران پروژه‌ای در حال اجراست که کمتر کسی از اون خبر داره. هیچ تصویری ازش منتشر نشده و حتی توی رسانه‌های داخلی هم اسمی ازش نمیاد. ولی بعضی نشرهای اطلاعاتی و تصاویر ماهواره‌ای نشونه‌هایی از یه سلاح ناشناس رو فاش کردن. سلاحی که میتونه موازنه قدرت رو تو منطقه تغییر بده. این سلاح چیه؟ یه موشک بالستیک جدیده؟ یه پهپاد انتحاری فوق سریع؟ یا شاید هم یه سیستم جنگ الکترونیکی پیشرفته که بتونه کل پدافند دشمن رو مختل کنه؟ منابع اطلاعاتی غربی به تازگی گزارش‌هایی منتشر کردند از وجود یک مرکز زیرزمینی خیلی بزرگ تو حوالی سواحل جنوبی ایران. محلی که گفته میشه توی اون سلاحی با برد بالا، قابلیت مخفیکاری و حملات سایبری همزمان در حال توسعه است. اما نکته‌ای که همه رو شوکه کرده اینه که این سلاح برخلاف خیلی از پروژه‌های قبلی اصلاً نمایش داده نشده. نه تو رزمایش‌ها، نه تو نمایشگاه‌ها و نه حتی توی اسناد رسمی. شاید چون این سلاح برگ برنده‌ایه برای روز مبادا. بعضی کارشناسا حدس میزنن این پروژه ترکیبی باشه از موشک‌های بالستیک نسل جدید ایران با قابلیت هدایت جنگال و فناوری مخفیکاری مشابه پهپادها. ترکیبی که بتونه از هر پدافندی عبور کنه و بدون هشدار به هدف برسه. حتی بعضی گزارش‌ها از تست‌های اولیه این سلاح توی کویر لود صحبت می‌کنن، جایی که چندین انفجار ثبت شده اما هیچ تصویری از پرتاب یا نوع سلاح دیده نشده. آیا ایران واقعاً همچین سلاحی داره؟ اگه داره چرا مخفیه؟ و اگه نداره چرا دشمن‌ها اینقدر نگرانشن؟ داستان از تصاویر ماهواره‌ای شروع شد. تحلیلگرای اطلاعاتی آمریکا متوجه تغییراتی عجیب توی منطقه‌ای دور افتاده تو جنوب ایران شدن، جایی که تا قبل از اون هیچ فعالیت نظامی ثبت نشده بود. تصاویر نشون میدادن که در دل کوه ورودی‌های شبیه تونل ایجاد شده، سیستم تهویه نصب شده و تحرکات لوجستیکی سنگینی در حال انجامه. چیزی که شبیه پایگاه‌های زیرزمینی موشکی ایران بود، اما با تفاوت‌های زیاد. هیچ پرتابگر متحرکی دیده نمی‌شد، اما در عوض حجم زیادی تجهیزات الکترونیکی و آنتن‌های مخابراتی در حال انتقال بودند. بر اساس تحلیل‌های اولیه، غربی‌ها معتقدند که این پروژه ممکنه شامل یک سامانه ترکیبی باشه، موشک دوربرد، سیستم جنگ الکترونیکی و پنهانکاری پیشرفته. سلاحی که هم میتونه به صورت کلاسیک عمل کنه، هم تو حوزه سایبری و اخلال الکترونیکی. حتی بعضی از گزارش‌ها به احتمال استفاده از فناوری‌های هوش مصنوعی اشاره می‌کنن. در واقع با یه سلاح سنتی طرف نیستیم. اینجا صحبت از یک ابر پروژه است. نکته جالب اینجاست که نه سپاه پاسداران، نه وزارت دفاع و نه حتی منابع رسانه‌ای داخلی ایران تا امروز هیچ اشاره مستقیمی به این پروژه نکردند. نه تو مانورهای نظامی، نه تو نمایشگاه‌ها و نه حتی تو بیانیه‌های رسمی. این سکوت باعث ترس شده. چون وقتی یک کشور تصمیم میگیره یه پروژه رو کاملاً پنهان نگه داره، یعنی احتمالاً اون پروژه اونقدر مهمه که نباید هیچ سرنخی ازش بیرون بیاد. همین مسئله باعث شده کارشناسای غربی اسم این پروژه رو بذارن پروژه شبح. کارشناسای نظامی چند تا سناریو درباره ماهیت این سلاح مطرح کردند. سناریوی اول، موشک بالستیک نسل جدید. نسلی از موشک‌ها با قابلیت سرجنگی هوشمند، قدرت مانور بالا تو فاز نهایی و توان عبور از پدافندهای مدرن. احتمال داره ترکیبی از فناوری‌های موشک خرمشهر و فتاح 2 باشه. سناریوی دوم، پهپاد مخفیکار. پهپادی که شاید حتی از فناوری پهپادهای فعلی هم پیشرفته تر باشه. سرعت بالا، طراحی پنهانکار و توانایی انجام عملیات پیچیده تو خاک دشمن. سناریوی سوم، سیستم جنگ الکترونیکی هجومی.
سامانه‌ای که تو مرحله حمله تمام پدافند دشمن رو کور میکنه. ترکیبی از نفوذ سایبری، اختلال راداری و فریب سیستم‌های هوش مصنوعی پدافندهای اسرائیل یا آمریکا. و سناریوی چهارم، سلاح EMP یا پالس الکترومغناطیسی. این سلاح‌ها میتونن تجهیزات الکترونیکی دشمن رو در یک لحظه از کار بندازن. استفاده ازش توی موشک مخفیکار میتونه یکی از سناریوهای ترسناک باشه. سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا توی یکی از گزارش‌های محرمانه که توسط یک خبرنگار به بیرون درز کرده اشاره کرده که ایران در حال توسعه سلاحی با قابلیت تهدید فوری منافع غرب تو خاورمیانه است. تو این گزارش اشاره‌ای هم به آزمایش این سلاح تو منطقه‌ای محرمانه در شرق کشور شده، جایی که انفجارهای مشکوک ثبت شده اما هیچ تصویر پرتابی دیده نشده. همزمان بعضی از پایگاه‌های اطلاعاتی صهیونیستی هم نسبت به افزایش فعالیت‌های مهندسی و نظامی ایران در حوزه سیستم‌های غیر کلاسیک هشدار دادند. حالا چرا غرب از این سلاح می‌ترسه؟ چون غرب نمیدونه دقیقاً با چی طرفه. وقتی ندونی سلاح چیه، چطور عمل میکنه و چه بردی داره، مقابله باهاش تقریباً غیر ممکنه. بیشتر سیستم‌های دفاعی مدرن مثل گنبد آهنین، پاتریوت یا ارو بر اساس شناسایی زود هنگام کار میکنن. اما اگه سلاحی بدون هیچ هشدار اولیه وارد عمل بشه و یا حتی پدافندها رو کور کنه، کل سیستم دفاعی فرو میریزه. همین باعث شده ارتش آمریکا و اسرائیل هشدار سطح قرمز صادر کنن و پایگاه‌های خودشون رو تو منطقه تقویت کنن. تو تمام این مدت مقامات رسمی ایران حتی یک بار هم به این سلاح اشاره نکردن. نه تایید، نه تکذیب. و شاید همین سکوت قدرتمندترین پیام باشه. شاید این سلاح اصلاً وجود نداره. شاید فقط یه بلوف اطلاعاتیه. اما اگه وجود داره، ایران ممکنه در آستانه ورود به یه مرحله کاملا جدید از بازدارندگی نظامی باشه. مرحله‌ای که توی اون سلاح دیده نمیشه ولی همه ازش میترسن. در نهایت ما هنوز دقیقاً نمیدونیم این سلاح چیه. شاید ترکیبی از موشک، پهپاد، جنگال و هوش مصنوعی باشه، یا شاید اصلا یه چیزیه که تا حالا هیچ کس تو دنیا نساخته. ولی چیزی که قطعیه اینه که جنگ آینده با سلاح‌های ناشناخته‌ای قراره شکل بگیره و ایران حالا یکی از بازیکن‌های جدی این بازیه.